ایردراپ بلوم تاریخ اسنپ شات و لیستینگ خودش رو اعلام کرده. طبق بیانیه رسمی که بلوم مشخص کرده، علاوه بر این دو مورد صرافی‌های عرضه کنندن تا حدودی تعیین تکلیف شدن، ولی هنوز در مورد خیلی از موضوعات بلوم صحبت نکرده. مثلا تعداد کل توکنی که قراره توزیع بشه چقدره؟ از این تعداد سیرکولیتینگ ساپلای چند تاست؟ یعنی در روز عرضه چه تعداد توکن در اختیار کاربرا قرار میگیره؟ آیا لیستینگ در یک روز انجام میشه یا در چند روز و در بازه‌های مختلف انجام میشه؟ کلا مسائل از این قبیل رو بلوم هنوز در موردشون هیچ صحبت نکرده. توی این ویدیو سعی میکنیم به همه این سوالات جواب بدیم. لطفاً تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید. سیاوش هستم، به ایردراپ شو خیلی خوش اومدید. بلوم بالاخره یک بیانیه رسمی منتشر کرد. میدونیم که این توی چند روز گذشته بلوم وضعیت جالبی رو نداشت، به خصوص بعد از اتفاقاتی که به دنبال کناره‌گیری و بعدش دستگیری آقای ولادیمیر اسمرکیس که هم بنیانگذار و مدیر ارشد پروژه بلوم بودن، بعد از خبر دستگیری ایشون یک اخبار خیلی منفی و نامناسب پیرامون بلوم شکل گرفته بود. بلوم هم به هیچ کدوم از اونها جواب مشخصی ارائه نمیداد. بالاخره حدود 2-3 روز پیش بلوم اومد یک بیانیه رسمی منتشر کرد. این بیانیه رو هم توی کانال تلگرام رسمیشون گذاشتن، هم توی کانال رسمی خودشون در شبکه ایکس منتشر کردن و هم توی وبسایت خودشون. یعنی بیانیه کاملا رسمی و معتبره و میتونیم بهش اشاره بکنیم. میتونیم بگیم راجع به خیلی از مسائل صحبت کرده. البته به نظر من هنوز جا برای راجع به خیلی از مسائل هیچ صحبتی نکرده. حالا الان بیانیه رو کامل بررسی میکنیم. این چیزی که مثلا الان این کانال تلگرام رسمی بلوم هست دیگه، این چیزی که اینجا منتشر شده، این نسخه خلاصه شده همین بیانیه است. ببینید اصلا مشخصه دیگه. شما نگاه کنید ببینید بیانیه به چه صورت باز میشه. میگه بلوم is launching this June. یعنی خودش توی تیتر زمان لیستینگ رو داره اشاره میکنه. میگه جون، یعنی میشه از 11 خرداد تا 11 تیر به تاریخ خودمون زمان لیستینگ بلوم هست در ماه جون. امروز که این ویدیو رو داریم منتشر میکنیم، ببینید امروز 30 می هست. جون میشه از 11 خرداد تا 11 تیر لیستینگ رسمی هست. البته باز ببینید که فعلا داره میگه در ماه جون، هنوز هیچ تاریخ مشخصی رو اعلام نکرده. بیانیه به این صورت شروع میشه، میگه که حالا با توجه به مسائلی که توی این چند روز اتفاق افتاده و داستانهایی که تو هفته گذشته داشتیم، بحثایی که با سهامداران، سرمایه گذاران، هم بنیانگذاران پروژه و اینها داشتیم، بالاخره رسیدیم به یک بیانیه و یک جمع‌بندی مشخص و اینها رو میخوایم الان به اطلاع کاربران خودمون برسونیم. مورد اول میگه توکن لانچ، یعنی در مورد لیستینگ توکن داره صحبت میکنه. بعد داره توضیح میده حالا با توجه به داستانهایی که در مورد برکناری و بازداشت آقای ولادیمیر اسمرکیس اتفاق افتاد، ما اعلام میکنیم که بلوم و لیستینگ توکن بلوم در ماه جون که گفتیم همون تیترش هم همین بود دیگه، در ماه جون اتفاق میفته، یعنی از 11 خرداد تا 11 تیر. و تو بند بعدی یه تکلیف صرافی ها رو مشخص میکنه. میگه لیستینگ از طریق خود اپلیکیشن بلوم و صرافی های غیر متمرکز انجام میشه. Decentralized Exchange. اینجا رو ببینید. Decentralized Exchange، صرافی های غیر متمرکز. خب اولین نکته منفی پیرامون بلوم همینه. اگه خاطرتون باشه بلوم یک ایردراپ میشه گفت قدرتمند و میتونیم بگیم گردن کلفتی بود. حامیان خیلی قوی داشت. مثلا خود بایننس لب جزء سرمایه گذاران و حامیان اولیه پروژه بلوم بود. یعنی ما تقریبا مطمئن بودیم که بلوم قطعا توی بایننس لیست میشه. ولی خب بعد از این داستانهایی که پیش اومد و همین ماجرای بازداشت آقای اسمرکیس و این مسائل، تمام اینها رفت به حاشیه رونده شد. حتی اگه یادتون باشه ما تو ویدیوهای قبلی گفتیم که بایننس و خیلی از صرافی‌های درجه یک بازار مثلا اوکی ایکس کل مطالب و موضوعاتی که در مورد بلوم داشتن رو از مراجع رسمی خودشون، مثلا از کانال‌های خودشون در شبکه ایکس، اینها رو کاملا حذف کرده بودن و الان هم که خود بلوم داره اشاره میکنه که در صرافی های غیر متمرکز داره لیست میشه. خب این اولین نکته منفی که از این بیانیه میتونیم استخراج کنیم این هست. شما حساب کنید صرافی های رد اول بازار کجا، صرافی های غیر متمرکز کجا.
بعد اشاره میکنه که حالا لیستینگ که توی این دوتا مورد بود تاریخش هم ذکر کرده first week of June، یعنی هفته اول ماه جون که میشه به تاریخ خودمون از 11 خرداد تا 18 خرداد. پس فعلا سه تا داستان تکلیفش مشخص شد: تاریخ لیستینگ که اونم باز حدودیه، اینکه تو چه صرافه منتشر میشه، و تاریخ اسنپ شات. مورد بعدی میاد میگه پروداکت استراتژیمون چیه. از این طرف داره میگه که ما قرار بود که تبدیل بشیم به یک پلتفرم مالتی چین، چند شبکه، یعنی بلوم همزمان روی شبکه‌های مختلف قرار بگیره. میدونیم که خب یک ربات تلگرامی بود دیگه، علاوه بر این که روی شبکه تلگرام و اکوسیستم تون قرار بگیره، بره روی پلتفرم‌های دیگه هم لیست بشه دیگه، مثلا روی بی ان بی، روی سولانا. حتی شایعه شده بود قبل از اینکه این داستانا پیش بیاد این که بلوم میخواد روی سولانا هم لانچ بشه، ولی اینجا داره میگه که با توجه به قوانین جدید تلگرام میدونیم که حدوداً چند ماه پیش تلگرام اومد یه سری قوانین خودش رو تغییر داد و گفت که کلیه مینی اپ ها و ربات هایی که دارن روی تلگرام فعالیت میکنن فقط مجاز به قرارگیری روی شبکه و بلاکچین تون هستن. به جز بلاکچین تون و اکوسیستم تون دیگه چیز دیگه رو نمیتونیم قبول بکنیم. بلوم تو بیانیه خودش داره همینو میگه با توجه به قوانین جدید تلگرام خودمون رو با این قوانین تطبیق میدیم و ما هم فقط روی اکوسیستم تون فعالیت میکنیم. دیگه اون داستان مالتی چین پلتفرم تعطیل میشه. حالا این رو اگر ما بخوایم با همون بند قبلی که بیان کرد و گفت که تو صرافه غیر متمرکز لیست میشه، الان اگر این دوتا رو ما بخوایم با هم تطبیق بدیم میشه صرافی های غیر متمرکزی که فقط روی اکوسیستم تون دارن فعالیت میکنن. که اگر بخوایم از اینا اسم ببریم مثلا میتونیم به دداکس اشاره کنیم، میتونیم به استونفی اشاره کنیم. این دوتا احتمالاً هست. حالا شاید بقیه صرافی‌های غیر متمرکزی که دارن روی اکوسیستم تون کار میکنن شاید اونها هم باشه. فعلا احتمالاً روی دداست و استونفی هم لیست خواهد شد. حالا ببینیم بقیه‌شون هم هستند یا خیر. بعد دوباره تو بند بعدیش دوباره داره همین رو تاکید میکنه: اکوسیستم تون وفادار و متعهد هستیم، میخوایم همچنان روی تون و تلگرام کار خودمون رو ادامه بدیم. البته تو قسمت آخر داره میگه که ما همچنان در دراز مدت به آینده مالتی چین های چند شبکه‌ای اطمینان داریم. یعنی داره یه مقداری فضا رو باز میذاره هنوز. از اون طرف میگه که ما همچنان روی اکوسیستم تون کارمون رو ادامه میدیم. بعد میاد میگه که مالتی چین فیوچر، یعنی هنوز داره میگه که بالاخره شاید در آینده و زمانی که حالا شرایط متناسب بشه ما دوباره میایم و میریم رو همون بحث مالتی چین. بعد یک سری آمار دیگه رو اشاره میکنه. مثلا داره میگه که در حال حاضر ربات تریدینگ بلوم بیشتر از 700,000 تا تریدر و معامله گر داره. حجم معاملات از 50 میلیون دلار تجاوز کرده. مورد سوم بحث خیلی جالبی است: addressing bot claim. در واقع اشاره میکنه به ادعاهایی که داره در مورد بلوم مطرح میشه. یکی از این ادعاها خودش توی بیانیه داره میگه که شایعه شده که بیش از 99% کاربران بلوم ربات هستند. این گزاره خود بلوم داره تو بیانیه میگه که این گزاره کاملا نادرسته، غیر دقیقه، همچین چیزی نیست. با توجه به داده هایی که ما در اختیار داریم این کاملا نادرسته و به هیچ عنوان به این صورت نیست. بعد توی بند بعدی داره میاد میگه که اصلا تو همین داستان فارمینگ، امتیازگیری و داستان وب 3 این داستان ها اتفاق میفته. بالاخره منظورش اینه که هستند داوطلبان و افرادی که میان از ربات استفاده میکنن. ما مکانیزم ها و روش های برای شناسایی و حذف اینها داریم از اینها هم استفاده میکنیم، ولی اون که گفته میشه 99% نه، این نادرسته. یک لینکی داده گفته که شما روی این لینک بزنید و از طریق این لینک باز اطلاعات خیلی جامع‌تر و کاملتر رو میتونید به دست بیارید. ما اگر بزنیم روی اینجا چیه؟ سایت دون.com یک سری اطلاعات خیلی جامع، کامل و دقیقی در مورد بلوم شما اینجا میتونید پیدا بکنید. مثلا شما الان میبینید تو این قسمت اولا اینکه این عدد پایین رو ببینید، اینجا زده 2 ساعت، یعنی داره میگه که این اطلاعات و این اعداد
هر 2 ساعت یک بار آپدیت میشه. این تریدرز دیگه، یعنی حجم معامله گرانی که دارن روی بلوم کار میکنن بیشتر از 445,000 نفر هست. حجم معاملات توی قسمت بعدی 72,606,000 حالا یه مقداری بیشتر از 72 میلیون دلار هست. تعداد کل ترید هایی که تاکنون توی پلتفرم بلوم، یعنی بلوم و همون ربات تریدینگ بات انجام شده 2,323,000 ترید. باز اطلاعات خیلی جامع‌تری رو در مورد بلوم اینجا میتونیم بهش اشاره کنیم. مثلا اینا توکن هایی هستن که در داخل بلوم الان بیشترین حجم معاملاتی رو دارن و خلاصه اطلاعاتی از این قبیل. حالا علاوه بر این داستان که الان همین اعداد رو در موردش صحبت کردیم، خود بلوم میاد تو اتحادیه دوباره این آمار رو منتشر کرده و تاکید کرده روی سری از این اعداد. مثلا میگه که تا الان بیشتر از 440,000 تا معامله‌گر معاملات خودشون رو در داخل اکوسیستم بلوم و ربات تریدینگ بلوم تکمیل کردن. بیشتر از 70 میلیون دلار حجم معاملاتی بوده. بیشتر از 340,000 تا توکن توی ربات تریدینگ بلوم و میمپد بلوم لیست شدن و از این تعداد بیشتر از 1000 تا توکن موفق شدن که به دکس، به صرافی‌های غیر متمرکز لیست بشن. خب طبیعتا همون صرافی‌های غیر متمرکزی که دارن روی اکوسیستم تون کار میکنن که گفتیم دیگه، مثلا میتونه شامل دداست باشه، شامل استانفی باشه یا موارد دیگه. ببینید الان تو این بیانیه هم بلوم تأکید ویژه خودش رو گذاشته روی ربات تریدینگ بلوم و داره صحبت میکنه که ربات تریدینگ بلوم قرار یک تریدینگ ترمینال جدیدی براش طراحی بشه. ربات تریدینگ بلوم، ببینید شما اینجا اگر روی کلمه اوپن بزنید، این رو ما تو ویدیوهای قبلی در موردش صحبت کردیم، الان هم باز داستان همینه. نگاه کنید اجازه ورود به شما نمیده. داره میگه زمانی که یک تریدینگ ترمینال جدیدی اینجا ایجاد شد، دسترسی شما باز میشه، ربات تریدینگ جدیدی با یک طراحی جدیدتر و بهتر قرار بگیره، حالا احتمالاً با امکانات بیشتر و جالبتر. دیگه چه اطلاعاتی میتونیم ازش به دست بیاریم؟ مورد آخرم که گفته واتس نکست، یعنی که در مسائل بعدی چیه، چه اتفاقاتی قراره بیفته. داره بیشتر حالت تبلیغاتی داره دیگه ما میگیم میخوایم معامله کردن و معاملات برخط و آنچین رو برای میلیون ها نفر از کاربران و به ویژه کاربران تلگرام تبدیل کنیم به یک کار خیلی راحت و ساده و دم دسته، همون معاملات برخط رو. میگه که در هفته آینده، میشه همون بحث 11 خرداد تا 18 خرداد که ابتدای ویدیو گفتیم در مورد تاریخ اسنپ شات، با هم بنیانگذاران خودمون یک جلسه داریم. توی اونجا نظرات شما رو میشنویم، سوالاتی که شما مطرح کردید اون سوالات رو ما گوش میدیم، سعی میکنیم بهشون جواب بدیم و در انتها هم که تشکر کرد و ادامه داستان. بیانیه خیلی خوب و جمع و جوری بود. یک سری مطالبی رو عنوان کرد. تاریخ لیستینگ اون هم به صورت حدودی مشخص شده، تاریخ اسنپ شات مشخص شده، صرافی ها تعیین تکلیف شدن. گفتیم که با توجه به این داستانهایی که پیش اومده، این که توی خیلی از صرافی رده اول خبری نیست و ظاهرا قرار نیست لیست بشه، اخبار خوبی نیست. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.